چی حله؟ همین امروزم میکشمت. رحیم داری چی کار میکنی؟ اونو بذارش کنار. همین امروز میکشمش. اون پیش تو پشت سر من حرف میزنه. همین الان میکشمش. گفتم تفنگتو بذار کنار وگرنه به پلیس زنگ میزنم. راحت باش، من باید اونو بکشم. اون سر راه عشق ماست، ازت نمیگذرم. همین امروز میکشمت. میخوای بکشیش؟ پس اول منو بکش. جانان بسه، حماقت نکن، بذار بکشمش. جانان تفنگتو بنداز رحیم. از اینجا برو بهت میگم. میکشمت لعنت. کار داری میکنی؟